خب رسیدیم به انتهای رج 15 از این ماندالا گندمزار. 2 زنجیره آخر رو که زدم میام به گندمی پایه اولم یک بست میزنم. همینجا 1 زنجیره میزنم روی پایه. ببینید این فرم هفتی شکل بود. رو پایه اول 1 پایه بلند برجسته از رو میبافم. داخل فضای زنجیره‌ایش 1 پایه بلند، 1 زنجیره و 1 پایه بلند و روی پایه دومش 1 پایه بلند برجسته از رو میبافم. 2 زنجیره میزنم، میرسم به این 4 پایه. رو پایه اول و رو پایه آخر باید 2 پایه بلند برجسته از رو این 2 پایه بلند برجسته از رو این. بعد از اینکه این 2 رو بافتم 2 نخ دور قلاب میندازم، میرم رو پایه سوم 1 پایه دوبل میبافم و بعد دوباره 2 نخ دور قلاب رو پایه دوم پایه دوبل میبافم. خب شروع به بافت میکنیم. رو پایه اول 2 پایه بلند برجسته از رو، 2 نخ دور قلاب میندازم، میرم رو پایه سوم 1 پایه دوبل میبافم، 1 زنجیره، دوباره 2 نخ دور قلاب، رو پایه دوم برمیگردم 1 پایه دوبل میبافم. یعنی فرم ضربدر داریم درست میکنیم و در نهایت رو پایه چهارم 2 پایه بلند برجسته از رو. نگاه کنید این شکلی میشه. اینجا همون فرم ضربدری که خدمتتون گفتم ایجاد میشه. مجدد 2 زنجیره میزنم، میرسم به این هفتی شکلم. رو پایه اول 1 بلند برجسته از رو، داخل فضای زنجیره ای 1 بلند، 1 زنجیره و 1 پایه بلند و رو پایه دوم 1 بلند برجسته از رو. به این صورت میشه. اینجام که به همین صورت رو اولی 2 پایه بلند برجسته از رو میبافم. بعد میرم روی سومی 1 پایه دوبل، 1 زنجیره، روی دومی 1 پایه دوبل و در نهایت روی چهارمی 2 پایه بلند برجسته از رو میبافم. پس همین روش رو، همین الگو رو ادامه بدید تا انتهای این رج. رسیدیم به انتهای رج 16. بست انتهای رج رو به گندمی ابتدا میزنیم. چون روی این پایه و پایه آخر بافتی انجام نمیدیم، با یه بست دیگه میام روی این پایه وی شکل 1 زنجیره میزنم. باید روی این پایه 1 پایه بلند برجسته از رو بزنیم. داخل فضای زنجیره‌ای 1 پایه بلند، 1 زنجیره و همونجا 1 پایه بلند دیگه میبافم. روی بدنه وی شکل 1 پایه بلند برجسته از رو میزنم و 2 زنجیره میزنم. میرسیم به این پایه هامون. پایه اول روش پایه بلند نیمه میبافم. رو پایه دوم هم پایه بلند نیمه میبافم و با هم ادغام میکنم. این پایه های ضربدریمون رو روی پایه اول 2 پایه بلند باید ببافم. توی فضای بینش 3 پایه بلند و روی ضربدری بعدی 2 پایه بلند برجسته از رو. و بازم میرسیم به این پایه ها که باید ادغام بشه. 1 پایه بلند نیمه روی اولی و 1 پایه بلند نیمه برجسته از روی دومی و اینا رو با هم ادغام میکنیم و 2 زنجیره میزنیم. ببینید بافتمون به این شکل شده. من 1 بار دیگه میبافم. به این فضای زنجیره کاری نداریم، به پایه اول کاری نداریم. به فرم وی شکل داخلی بافت باید روش انجام بدیم. روی اولین پایه
یه دونه پایه بلند روی فضای زنجیره‌ایش، یه پایه بلند، یک زنجیره و یک پایه بلند همونجا. روی بدنه وی شکلمون یه پایه بلند برجسته از رو میبافیم و 2 تا زنجیره میزنیم. میرسیم به این پایه ها. به فضای زنجیره‌ای کاری نداریم. رو پایه اول یه پایه بلند نیمه، رو پایه دوم یک پایه بلند نیمه و اینها رو با هم ادغام میکنیم. پایه های ضربدری روی اولی 2 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم. داخل فضای بین پایه ها 3 تا پایه بلند و روی ضربدری دوم هم 2 تا پایه بلند برجسته از رو. میرسیم به این 2 تا پایه که باید ادغام بشن. روی اولی یک پایه بلند نیمه باید ببافم. روی دومی هم یک پایه بلند نیمه و این 3 تا نخ رو با هم دیگه ادغام میکنیم. 2 تا زنجیره میزنیم و همین الگو رو برای بافتمون ادامه میدیم تا انتهای رج ببافید. برای بست انتهای رج برمیگردیم. به انتهای رج 17 رسیدیم. بست انتهای رج رو میزنم. بازم با این 2 تا پایه بیرونی کاری ندارم. با یه بست دیگه میرم روی پایه داخلی. همینجا یک زنجیره میزنم. روی این پایه یه پایه بلند برجسته از رو میبافم. داخل فضای زنجیره‌ای یک پایه بلند، یک زنجیره و یک پایه بلند دیگه و روی پایه بلند وی شکل یه پایه بلند برجسته از رو میبافم. 2 تا زنجیره میزنم. میرسیم به این پایه هامون. روی این پایه ادغامی اولم یک پایه بلند برجسته از رو میبافم. روی این 2 تا پایه های افزایشیمون که روی یه پایه بافته شده بود باید پایه نیمه ببافم. پایه بلند نیمه روی اولی و پایه بلند نیمه روی دومی میبافم و با هم ادغامشون میکنم. روی این 3 تا پایه وسط روی اولین پایه 2 تا پایه بلند برجسته از رو باید ببافیم. روی پایه دوممون یک پایه بلند برجسته از رو میبافیم و روی پایه سوممون 2 تا. میرسیم به این 2 تا پایه‌ای که روی یه پایه بافته بودیم فرم افزایشی داشت. روی اولی یه پایه بلند برجسته از روی نیمه، روی دومی یک پایه بلند برجسته از روی نیمه میبافم و این 3 تا نخ رو با هم یکی میکنم و روی این پایه بلند ادغامیمونم که یک پایه بلند برجسته از رو میبافم. 2 تا زنجیره میزنم. ببینید بافتمون به این شکل میشه. تا انتهای رج 18 همین الگو رو ادامه بدید. بر بست انتهای رج برمیگردید. خب رسیدیم به رج 19. بست رج 18 رو باید بزنیم ولی قبلش ببینید ما هر رجی رو که میبافیم یه مقداری ماندالاتون رو به این صورت بکشید. اجازه بدین که نخها قشنگ کشیده بشه، اینجوری جمع نباشه تو خودش. خب رج 19 رو آموزش بدیم. بست انتهای رج 18 رو میزنیم. بازم با این پایه اول کاری نداریم، به خاطر همین با یه بست دیگه میرم روی پایه دوم، همینجا یک زنجیره میزنم. پایه اول وی شکلمون رو باید این دفعه 2 تا پایه بلند برجسته از رو ببافم.
2 تا زنجیره، داخل فضای زنجیره‌ای 1 پایه بلند، 2 تا زنجیره و دوباره روی پایه دوم وی شکلم 2 تا پایه بلند برجسته از رو می بافم. ببینید به این شکل میشه. 2 تا زنجیره میزنم، میرسم به این بافتامون. بافت اول رو روش، پایه اول رو روش بافتی انجام نمیدم. پایه ادغام روش یه پایه بلند برجسته از رو می بافم. ببخشید. به این 5 تا پایه می رسیم. پایه اول رو باید 2 تا پایه بلند برجسته از روش ببافم. پایه دوم رو 1 پایه بلند برجسته از رو، پایه سوم 1 پایه بلند برجسته از رو، پایه چهارم 1 پایه بلند برجسته از رو و پایه پنجم در قسمت وسط رو 2 تا پایه بلند برجسته از رو می بافم. و ببینید الان این قسمت 1 2 3 4 5 6 7 ما 7 تا پایه داریم که باید تبدیلش کنیم به ذرتی. به این صورت یه زنجیره میزنم ذرتیم بسته بشه. بعد روی پایه ادغام یه پایه بلند برجسته از رو میبافم و پایه آخرم که مثل پایه اول رها میشه. 2 تا زنجیره میزنم، مجدد میرم روی این قسمت. ببینید پس بافت رج 19 به این شکل میشه. من یک بار دیگه میبافم. پایه اول رو کاری ندارم، میرم روی پایه های وی شکلم 2 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم. 2 تا زنجیره، داخل فضای زنجیره ای 1 پایه بلند برجسته از رو، 2 تا زنجیره روی پایه وی شکلم 2 تا پایه بلند برجسته از رو میبافیم. 2 تا زنجیره میزنم، به این بافتامون میرسم. پایه اول رو کاری ندارم، پایه ادغام رو 1 پایه بلند برجسته از رو میبافم. این 5 تا پایه وسط، ببینید این قسمت 5 تا 2 تا 1 و 2 تا روی پایه اولمون 2 تا پایه بلند برجسته از رو بافته میشه. روی 3 تا پایه وسط 1 پایه بلند برجسته از رو، و روی پایه آخر یعنی پایه پنجممون 2 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم. خب الان تو قسمت وسط 7 تا پایه من بافتم. از پایه اولم میگیرم و ذرتی میسازم. 1 زنجیره میزنم که ذرتی کاملا بسته بشه. روی پایه ادغامم هم 1 پایه بلند برجسته از رو میبافم و 2 تا زنجیره و میرسیم به سری بعد. پس ببینید بافتمون توی رج 19 به این شکل. ببافید تا انتهای رج. به انتهای رج 19 رسیدیم. بست انتهای رج رو به گندمی پایه اول رج میزنیم. خب ببینید روی پایه بلند اولم یه نخ اضافی گرفتم، اجازه بدید. روی پایه بلند اولم 1 پایه بلند برجسته از رو میبافم. روی پایه بلند دومم 2 تا پایه بلند برجسته از رو بافته میشه. فرم افزایشی داره، یعنی
توی این مدل بافتا به سمت داخل ما افزایش داریم. 2 تا زنجیره میزنم، میرسیم به این پایه بلند وسط. دور پایه بلندمون یک پایه بلند برجسته از رو میبافیم، 1 زنجیره و مجدد دور همون پایه وسطیمون یه پایه بلند برجسته از رو دیگه. بعد 2 تا زنجیره میزنم، میرسم به این 2 تا پایه ها. روی پایه اولی به قرینه این سمت 2 تا پایه بلند برجسته از رو باید ببافم، چون قسمت های داخلیمون افزایشیه. و روی پایه بلند بیرونیش 1 پایه بلند برجسته از رو. 2 تا زنجیره میزنیم. ببینید این فرم این قسمت به این شکل شد. بیرونی ها 1 دونه پایه، داخلی ها افزایشی 2 تا پایه و این وسط هم که 2 تا پایه روش میزنیم. 2 تا زنجیره میزنیم، میرسیم به این قسمتی که ذرتیه. روی پایه اولمون رو قسمت گندمیش 1 پایه بلند میبافم. دور ذرتی، ببینید ذرتی رو اگه به این صورت فشار بدیم جلو، پشتش خالیه. دور ذرتی 1 پایه بلند برجسته از رو میبافم و رو گندمی این پایم 1 دونه پایه بلند ساده میبافم. 2 تا زنجیر. پس ببینید رجه 20مون به این شکله. برای اینکه فیلم خیلی طولانی نشه من مجدد نمیبافم، همین الگو رو تا انتهای رجه 20 ادامه بدین. به انتهای رج 20 رسیدیم. بست انتهای رج رو میزنم. ببینید توی این قسمت ما روی پایه اول بافتی نمیخوایم انجام بدیم، پس من با بست میرم روی پایه بعدی. همینجا 1 زنجیره میزنم روی پایه اول. در واقع این پایه اول که بافته نشد، از این 3 تا پایه اولی که رد میشه، روی پایه دوم 1 پایه بلند برجسته از رو میزنم. روی پایه سوم 2 تا پایه بلند برجسته از رو و 2 زنجیره. ببینیم میرسیم به این 2 تا پایه وی شکل. روی پایه اول 2 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم. 2 تا زنجیره میزنم و روی پایه وی شکل دومم 2 تا پایه بلند برجسته از رو میزنم. 2 زنجیره میزنم. ببینید به این شکل شد. پس اولی رو که رد کردیم نمیبافیم. روی وسطی 1 دونه پایه بلند برجسته از رو، روی آخری 2 تا پایه بلند برجسته از رو، 2 تا زنجیره میزنم. روی پایه وی شکل 2 تا پایه، روی اولین ویمون 2 تا پایه بلند برجسته از رو، 2 زنجیره و روی پایه دومش 2 تا پایه بلند برجسته از رو میزنم. 2 تا زنجیره میزنم. بازم میرسیم به این 3 پایه. آخریش رو نمیبافیم. اولی که پیش رومون هستش 2 تا پایه بلند برجسته از رو میزنیم و روی وسطی هم 1 پایه بلند برجسته از رو. آخری هم که رها میشه 2 تا زنجیره میزنیم. میرسیم به این 3 تا پایه‌ای که روی ذرت بافته بودیم. اولی و سومی رها میشه. روی وسطی 1 پایه بلند برجسته از رو میبافم. 2 تا زنجیره میزنم. ببینید به این صورت میشه. من 1 بار دیگه ببافم. اولی رها میشه. روی پایه وسط 1 پایه بلند برجسته از رو، روی بعدی 2 تا پایه بلند برجسته از رو، 2 تا زنجیره میزنم. به فرم وی شکل میرسم. روی اولین پایش 2 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم. 2 تا زنجیره میزنم. روی دومین پایه وی شکلمون 2 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم
و 2 زنجیره میزنم. میرسیم به این 3 پایه آخری که رها میشه. فرم پایه بلند داخلیمون 2 تا پایه بلند برجسته از رو و کناریش 1 پایه بلند برجسته از رو و 2 تا زنجیره میزنم. به این پایه های بالای ذرتی میرسم، اولی و سومی رها و روی وسطی 1 پایه بلند برجسته از رو میبافم و 2 زنجیره. پس تا انتهای رج با همین الگو ببافید. به انتهای رج 21 رسیدیم. بست انتهای رج رو میزنم. چون رو پایه اول بافت نباید انجام بدم، با یه بست دیگه میرم روی پایه بعدی، یه زنجیره میزنم. روی این پایه اول پس رها میشه. روی پایه وسطی 1 پایه بلند برجسته از رو، روی پایه داخلی تر 2 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم، 2 تا زنجیره میزنم. این پایه های داخلی که دور وی شکل بافته بودیم، روی اولی 2 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم، روی دومی هم 2 تا پایه بلند برجسته از رو بافته میشه، 2 تا زنجیره میزنم. داخل این فضا 1 پایه بلند معمولی میبافم، 2 تا زنجیره میزنم. مجدد میرسم به این پایه های وی شکلم. روی هر کدوم 2 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم. دومین پایه بلند برجسته از رو، 2 زنجیره میزنم. میرسم به این قسمت، بازم افزایش از داخل. روی پایه داخلی ترش 2 تا پایه بلند برجسته از رو بافته میشه. یه لحظه ببخشید، درسته. روی وسطیه 1 پایه بلند برجسته از رو، آخری هم که رها میشه. 3 تا زنجیره میزنم و مستقیما میام سراغ این پایه، یعنی روی این بالای ذرتی چیزی بافته نمیشه، پس مستقیما میام اینجا. من اینو توضیح میدم فقط. پس 3 تا زنجیره که زدیم، این قسمت رها میشه، پایه اول رها میشه، رو پایه وسط 1 پایه بلند برجسته از رو پایه آخر 2 تا پایه بلند برجسته از رو، 2 تا زنجیره میزنیم. روی این پایه ها، روی اولی 2 تا پایه بلند برجسته از رو، روی دومی 2 پایه بلند برجسته از رو، 2 تا زنجیره میزنم. داخل این فضا 1 پایه بلند برجسته از رو، 2 تا زنجیره و میرسیم به این پایه ها. روی اولی 2 تا پایه بلند برجسته از رو، روی دومی هم 2 تا پایه بلند برجسته از رو و 2 تا زنجیره میزنم. روی پایه داخلی 2 تا پایه بلند برجسته از رو و روی وسطی 1 پایه بلند برجسته از رو و 3 تا زنجیره میزنم. مستقیما میرم توی بافتای این گل برگم. پس رج 22 به این شکل میشه. ببافید تا انتهای رج.